سپاسگزار میشم از برادر عزیزم آقای بهرام سلیمی. گواهی ایمان شما رو بشنویم. همون گونه که عرض کردم اسم برنامه ما اصلا خودش هست، گواهی ایمان، و در این قلمرو هستش که ما میتوانیم خبر خوش نجات حتی به دیگران بدیم. در خدمت برادر خوب عزیزم آقای سلیمی عزیز هستم. بفرمایید، خواهش کنم. ممنونم که شما از بسیار زحمت کشیدین. خواهش کنم. واقعا نمیدونم از کجا بخوام شروع کنم. جان. اون پروسه زندگی ما، زندگی بالا و پایین خیلی داشته. جان. از جایی شروع میکنم که من حدودا دبیرستان بودم. بله. من اصلا قبل از اینکه از ایران بیرون بزنم اصلا ایماندار نبودم. دبیرستان که مجرد بودم، من یه آهنگ مال داریوش بود که زمان گوش میکردم، ای ابر مرد مشرقی، حتی اینو شهادت دادم داخل کلیسا و بود پیج یوتیوب هم هست. فکر میکردم اینو به خاطر پدر من خواهد و من هر موقع این آهنگ رو گوش میکردم ناخودآگاه صلیب میکشیدم، در صورتی که من هیچ شناختی از مسیحیت یا مسیح نداشتم و همون لحظه گریه میکردم. جان. گریه میکردم و فکر میکردم این پدر زمینی منه که برای من هم چیزی گفته شده. این موضوع گذشت. ما در سیستم نیروی انتظامی جمهوری اسلامی ایران استخدام شدیم. حدوداً 15 سال داخل اون سیستم بودم. بالا پایین زیادی داشتیم. من قبلاً هم غلام حلقه به گوش بودم، یعنی مادرم از بچگی گوشم رو سوراخ کرده بود، موهای بلند داشتم، می‌بردن مشهد اون موقع نظر می‌کردن، زنجیر زن بودم. همه اینا رو ادامه می‌دادیم. حتی داخل خدمت سربازی هم که بودم من تنهایی نماز می‌خوندم. از اول نماز گریه می‌کردم تا آخر نماز، می‌گفتم من نمی‌تونم نماز جماعت رو شرکت کنم. دنبال خدا می‌گشتیم ولی خدایی نمی‌دید. تا یک نقطه‌ای رسیدم، یعنی از داخل سیستم نیروی انتظامی به یه نقطه‌ای رسیدم که همه چیز واقعا از بین رفته، یعنی تمام اعتقاداتم، تمام اون مسائلی که اطرافم می‌دیدم و متوجه می‌شدم، از خودم و از تمام زمین و زمان بدم، کامل واقعا بریده شده بودم از همه چیزهایی که اعتقاد بهش داشتم. بله. من به شما بگم کشیش، جان. من داخل ایران هم خونه داشتم، هم مغازه داشتم، هم ماشین داشتم، هم شغل داشتم، هم خانومم سر کار بود، هم بچه‌م 8 سال تقریبا نزدیک به 7 سال قهرمان استان بود. شکر. ولی هر شب که من سرم رو محتکا می‌ذاشتم می‌گفتم کاش امشب تمام می‌شد. یعنی به یک بن‌بست فکری رسیده بودم که واقعا ناامید از همه دنیا و فقط آرزوی مرگ می‌کرد. جان. به یه مقطعی رسیده بودم که دیگه همه رو رها کرد. بعد از این که منو گرفتن، سری یک سری مسائلی که داخل سیستم برام اتفاق افتاد، تهمت‌هایی که بهم زدن، یکی از تهمت‌ها خیلی برام به خودم جالب بود، همکاری با شبکه‌های ماهواره‌ای بود. خدا رو شکر اون موقع تحقیق نشد، حالا محقق. بله. تهمتی که اون موقع زدن حالا محقق. همین که الان برای کار خود است. شما سر این موضوع ما از ایران به صورت قاچاق خارج شدیم. ترکیه که آمدم، دقیقاً چون قبل از اون من افتاده بودم زانون، دوبار عمل جراحی روی زانون انجام شده. آه متاسف. من از مرز که عبور کردم، یعنی آرزوی مرگ کردم از مرز. گفتم کاش بچه های لب مرز منو بزنن. اینقدر ناامیدی. جان. و واقعا هم همین. جان. زمانی که من داخل ترکیه شدم و سازمان ملل ثبت نام کردم، اون به انقدر ناامید بودم، حتی حق انتخاب بهم دادن کدام شهر مخواهی بودم، اما مهم نیست، فقط یه شهری بده. ولی هرچی جلوتر میرفتم متوجه میشدم که به عقب نگاه میکنم جای پای خدا در زندگی من همیشه بود. شکر شکر. و خدا رو شکر ما از طریق دوستان با کلیسا آشنا شدیم. شکر. زمانی که دعای نجات رو برای من خوندن، من هیچ اتفاقی برام نیفتاد.
حتی تعمیدم گرفتم هیچ اتفاقی نیفتاد. تا زمانی که من کلیسای کشیش نوری اومدن کاستامانو، بله، گفتن ایماندار شدی؟ گفتم بله ایماندار شدم، نزدیک به 6 ماه تعمید گرفتم ولی هیچ اتفاقی نمیبینم واقعیتش. و گفت کلام میخونی؟ گفتم نه کلام خدا هم نمیخونی. گفت چطور توقع داری نشنیده اتفاقی در تو ایجاد بشه؟ براب گفتی واقعیتشه دیگه. گفت آقا شروع کن به کلام خوندن. کشیش رسول باور کنیم، اولین بار داشتم یوحنا رو میخوندم و یعنی صبح شروع کردم. یه مدتی بود من سر کار نمیرفتم، خانم هم سر کار بود. بله. از صبح که من شروع کردم فصل یوحنا رو خواندم، از اولش من گریه کردم تا آخرش. واو. نمیدونم 4 ساعت بود، 3 ساعت بود، دقیقا نمیدونم. جان. از اون موقع استارت در درون من وجود اومد. یه استارت خورد که بابا الان باید اتفاقی بیفته. هللویا. و این اراده من نبود، اراده کسی دیگه ای بود که منو از اونجا هدایت کرده بود. از اون قدیم باید منو دستگیر میکردن، باید من به بنبست میخوردم، باید یک دوستی حرف قشنگی زد، گفت من یه بار خواب دیدم، توی خواب دیدم یه بولدوزری داره به سمتم میاد، داشت از بوم رد میشد. بله. دیدم نگاه کردم مسیح پشتشه، هرچی گفتن مسیح منو کمک کن. بله. بولدوزر از روم رد شد، بعد از اینکه رد شد ایستاد، آمد منو تکان، گفت حالا شد این چیزی که من میخواهم. دقیقا این اتفاق برای من همچین اتفاقی بود. یعنی باید من به اون بنبست میرسیدم، جایی که من تمام شده بودم دقیقا جایی بود که مسیح شد. شکر شکر. و همیشه میگم خدا رو شکر، خدا رو شکر که این اتفاق در زندگی من افتاد. و ممنونم از اون کسایی که منو دستگیر کردن، ممنونم از اون کسایی که منو دادگاه فرستادن، ممنونم از اون قاضی که منو اخراج کرد که باعث شد که من تو کمیسیون اخراج بشم از سیستم و بتونم بیرون بیام. ممنونم واقعا. چرا؟ چون اینا همه نقشه خدا بود. ردپای خدا در زندگی من از روز اول مشخص بود، فقط خودم نمیدیدم، هرچی جلوتر قدم میذاشتم متوجه میشدم. و خیلی اتفاقها در زندگیم افتاده و من از اون بیخبرم و اون منو از خطرها عبور داده. آمین. و اینو واقعا لمس کردم. آمین. واقعا تو زندگیم اتفاق افتاده، چه برای خودم، چه برای خانواده‌ام، برای بچه‌هام، و همیشه شکرگزار بودم. خدا رو شکر. نمیگم جاهایی خیلی لغزش داشتیم، کشی شما استاد من هستیم. خواهش میکنم. ما نمیتونیم بگیم یک شبه کامل شد. مسلمه چنین چیزی. بله. هزار بار افتادیم و بلند شدیم. درست. کشیش داستان توسلی حرف قشنگی زد، گفت بلد. فرق ما با دیگران نه که بگیم ما خوبیم بقیه همه بدنه، اصلا به این شکل نیست. راهی که انتخاب کردیم، ما میفتیم به سختی بلند میشیم، به سختی قدم برمیداریم، دوباره میفتیم، این بار یه خورده با سرعت بیشتری قدم هامونو برمیداریم، مهمتر حرکت میکنیم، دوباره میفتیم، زود بلند میشیم، زود حرکت میکنیم. دیگه انقدر این با تکرار بشه تا یه جایی برسیم که دیگه بلند میشیم میدونیم. بله راب. تا آخر عمر این انقدر تکرار میشه، انقدر تکرار میشه، ما به اون صلیبی که عیسی گفت با اون جایی میرسیم که ایشان رسید. آمین. و نمیتونیم بگیم آقا یک شبه من اونجا میرسم، من در مسیرم و خوشحالم که در مسیرم. خودشم داره میگه راه سخت و در تنگ است و چقدر این در قشنگ است. راب. و خوشحالیم که در این مسیریم. و واقعا من همیشه خدا رو شکر می‌کنم. الان کشیش هیچ کدوم از اینایی که گفتمو ندارم. خدایش. اینا رو چرا؟ اون تو ایرانه. به اسم خانومه. آ جان. مغازه رو از دست دادم، شغل از دست دادم، اون ماشین رو از دست دادم. خانومم دیگه سر کار نیست. ولی یه چیزی در درون من همیشه منو زنده نگه داشت. دقیقاً صحبت عیسی سر اون چاه به اون زنه کرد، گفت بله. من چشمه ای در تو وجود میارم که این چشمه اصلا خشک نمیشه. آمین آمین. اینم آمین. از اون، از من نیست. آمین. من نمیتونم ادعا کنم بگم آره من خوب بودم که اون منو انتخاب کرد. نه، من زمانی که در گناه بودم اون منو انتخاب کرد. شکر و خدا رو شکر برای خدایی که زنده است و ما رو انتخاب میکنه که چطور ما بتونیم نام او رو جلال بدیم، نه نام خودمون. حقیقتا ما واقعا هیچ کاری، واقعا ما هیچ کاری.
آمین. سرتون رو به درد نیارم، خواهش قسمت‌های میکنم بعدی چیزای جدیدتر بهتون. عزیزید عزیزید، با سپاس، با سپاس بعد از بهرام عزیزم و این گواهی زیبا که در اصل کار خداوند هست. همه